با سلام مجدد، باز هم خوش آمدید به یکی دیگر از ویدیوهای ما. لطفاً چینل ما را سابسکرایب نموده و زنگ آگهی را فشار دهید تا هیچ یک از ویدیوهای جدید و جالب ما را از دست ندهید. توجه کنید به خبر فوری و تکان دهنده که تازه به دسترس ما قرار گرفته است. سومین روز درگیری ها در ولایت بدخشان، بخش های از شهر فیض آباد در بدخشان به کنترل طالبان درآمد. مقام ها در ولایت بدخشان می گویند که طالبان بخش های از شهر فیض آباد، مرکز این ولایت را به تصرف خیش در آورده است. به گزارش از خبرگزاری آوا، یک منبع امنیتی در ولایت بدخشان گفته که درگیری ها از 3 روز به این سو در ناحیه 8 شهر فیض آباد ادامه داشت و زمانی که نیروهای کمکی نرسیدند این منطقه به کنترل طالبان درآمده است. اما ثناءالله روحانی سخنگوی پلیس بدخشان گفت نیروهای امنیتی از ناحیه 8 شهر فیض آباد عقب نشینی کرده و این صاحب در کنترل طالبان درآمده است. روحانی بر رسانه ها گفته که منطقه دو آبک به نام ناحیه 8 شهر فیض آباد است به تصرف طالبان درآمده است و برای فعلا نیروهای امنیتی و دفاعی از ساحه عقب نشینی تاکتیکی کردند تا به مردم تلفات وارد نشود. سخنگوی پلیس بدخشان افزود که در این درگیری ها 29 جنگجوی طالبان و 7 نیروی امنیتی کشته و 67 تن دیگر به شمول 3 نظامی افغان زخمی شدند. از یک هفته به این سو این دومین مرکز یک ولایت است که برخی حومه های آن را طالبان تصرف می کنند. یک شنبه گذشته طالبان وارد منطقه باباجی در حومه شهر لشکرگاه مرکز ولایت هلمند شدند. در همین حال ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان گفته که آنها یک پایگاه نیروهای امنیتی و 3 پوسته را در ناحیه 8 شهر فیض آباد تصرف کرده، 10 تن از نیروهای امنیتی را به قتل رسانیده یا اسیر کردند. ناحیه 8 شهر فیض آباد یا منطقه یفتل بالا حدود 8 کیلومتر با دفتر مقام ولایت و قماندانی امنیه فاصله دارد و بین این ناحیه و دفتر والی بدخشان صرف 1 کو قرار دارد. نمایندگان مردم در بدخشان میگویند اگر طالبان این کو را تصرف کنند، تهدیدها بر دفتر والی، قماندانی امنیه، میدان هوایی و سایر اداره های دولتی افزایش خواهد یافت. احمد جاوید مجددی عضو شورای ولایتی بدخشان میگوید مناطق تحت کنترل طالبان در این ناحیه مهم است و حکومت باید تلاش هایش را برای پس گرفتن آن افزایش دهد. آقای مجددی گفت سنگرهای کلیدی که پیش نیروهای امنیتی ما بود به تصرف دشمن درآمده. نیروهای امنیتی و دشمن هر دو متحمل تلفات شدند. سقوط دو آبه و این سنگرها بسیار مهم و کلیدی است، زیرا در نواحی شهر بوده و هم دو مسیر خامه و پخته که از آنجا میگذرد خیلی حیاتی است. نشود که خدای نخواسته آنها به شهرهای نزدیک شوند و آن را ناامن بسازند. خبرنگار رادیو آزادی در ولایت بدخشان میگوید بسیاری از مناطق ناحیه که سقوط کرده از قبل نیز در کنترل طالبان بود. در حال حاضر حضور طالبان در نواحی 3 و 4 شهر فیض آباد نیز محسوس است و آنها گاه گاه با نیروهای امنیتی افغان می جنگند. از سوی دیگر حملات طالبان بالای ولسوالی های کشم و شهر بزرگ بدخشان دفع شد. مسئولان محلی در ولایت بدخشان می گویند که طالبان شب گذشته بالای ولسوالی های شهر بزرگ و کشم این ولایت حملات تهاجمی داشتند. نیک محمد نظری سخنگوی والی ولایت بدخشان امروز یکشنبه در صحبت با خبرگزاری جمهور گفت شام روز گذشته 26 میزان طالبان بالای بعضی مناطق ولسوالی های شهر بزرگ و کشم ولایت بدخشان حملات تهاجمی داشتند که با مقاومت شدید نیروهای امنیتی مواجه شدند. آقای نظری گفت که حملات تهاجمی با مقاومت نیروهای امنیتی دفع شده است که در نتیجه این درگیری 10 تن از جنگجویان طالبان کشته، 4 تن دیگر زخمی و 3 تن دیگر اسیر شدند. وی بیان داشت که در این حملات به نیروهای امنیتی آسیب نرسیده است. گروه طالبان تا اکنون در این باره چیزی نگفته است. این در حالی است که درگیری ها میان نیروهای امنیتی و جنگجویان طالبان در هلمند وارد هفته دوم آن شده است. منابع محلی میگویند که در جریان نبرد یک هفته اخیر دست کم 300 جنگجوی طالبان به شمول چندین فرمانده این گروه کشته شدند.
به گفته مسئولان طالبان را در این درگیری‌ها جنگجویان پاکستانی و گروه القاعده حمایت کردند و برخی از تابوت‌های کشته شدگان این گروه نیز به کشورهای منطقه انتقال یافته است. افزون بر این منابع میگویند که شماری از زندانیان تازه آزاد شده طالبان نیز در میان کشته شدگان هلمند حضور داشتند. هرچند مقامات محلی تصریح میکنند که دست کم 30 نیروی امنیتی در این نبردها کشته یا زخمی شدند، اما وزارت دفاع ملی این آمار را به چند زخمی محدود میخواند. بر اساس آمارهای مقامات محلی دست کم 7000 خانواده هلمندی به ساحه زیر کنترل حکومت و حدود 3000 تن دیگر به ساحه زیر کنترل طالبان آواره شدند. در ریاست جمهوری همزمان با تخصیص 20 میلیون افغانی برای کمک به آوارگان هلمند خواستار توقف فوری حملات تهاجمی طالبان در هلمند شده است. درگیری های نیروهای امنیتی و طالبان در هلمند طی روزهای اخیر در نقاط مختلف ادامه یافته است. منابع محلی در این ولایت میگویند که نبرد میان نیروهای امنیتی و گروه طالبان در ولسوالی های نادلی و ناوه جریان دارد و نیروهای امنیتی توانستند بخشی از پاسگاه هایی که از دست داده بودند را دوباره تصرف کنند. محمد یاسین خان والی هلمند روز شنبه 26 میزان به روزنامه 8 صبح گفت که در جریان درگیری های یک هفته اخیر دست کم 300 جنگجو طالبان به شمول برخی از فرماندهان این گروه کشته شدند. با گفته والی هلمند درگیری ها در این ولایت همزمان با رهایی زندانیان طالبان و آغاز مذاکرات بین لوانی شدت گرفته است و این گروه تلاش کرده است که هلمند را برای امتیازگیری در جریان مذاکرات تصرف کند. و افزود که در جریان این درگیری ها گروه القاعده نیز نقش داشتند و افزون بر این برخی از تابوت های افراد کشته شده به کشورهای منطقه انتقال یافته است. والی هلمند همچنان میگوید که برخی از زندانیان آزاد شده گروه طالبان در جریان حمله تهاجمی بر این ولایت نقش داشتند. وی تصریح کرد فردی به نام ادریس که به تازگی از زندان حکومت آزاد شده بود در این حملات نقش اساسی داشت و سرانجام در حملات هوایی کشته شد. با گفته محمد یاسین خان، طالبان در جریان روند تبادل زندانیان بر رهایی این فرد تاکید داشتند و هرچند تعهد کرده بودند که این فرد و سایر افراد به میدان جنگ باز نمیگردند، اما سرانجام زندانیان آزاد شده این گروه سر از میدان جنگ درآوردند. والی هلمند تصریح میکند که در جریان درگیری های هلمند خانه های مسکونی توسط گروه طالبان تخلیه شده است و حدود 7000 خانواده به مناطق زیر کنترل حکومت آواره شدند. افزون بر این محمد یاسین خان میگوید که گروه طالبان پلچک ها را تخریب و سرک ها را نیز به هم گذاری کرده است و شماره تلفات نیروهای امنیتی در یک هفته اخیر را 30 کشته و زخمی عنوان میکند. دوستان عزیز، سپاس از این که تا پایان ویدیو با ما همراه بودید. اگر می خواهید از آخرین و تازه ترین رویدادهای افغانستان، منطقه و جهان با خبر شوید، پس چینل ما را سابسکرایب نموده و زنگ آگهی را فشار دهید تا ویدیو و مطالب بعدی بدرود.